نبرد رویارو و تن به تن با سهراب یل که هماوردی نداشته است. چو آگه شدش دختر کژدهم که سالار آن انجمن گشت کم. سالار آن انجمن کی بوده؟ هجیر پهلوان، نگهبان دژ سپید و نفر بعد از رستم. این بوده سالار انجمن، مقصودش هجیر است. چو آگه شدش دختر کژدهم که سالار آن انجمن گشت کم. غمین گشت و برزد خروشی به درد، برآورد از دل یکی باد سرد. زنی بود بر سان گردی سوار، زنی بود بر سان گردی سوار، همیشه به جنگ اندرون نامدار. کجا نام او بود گرد آفرید، که چون او به جنگ اندرون کس ندید. یکی بوستان بود اندر بهشت، به بالای او سرو دهقان نکشت. دو چشمش غزال و دو ابرو کمان، تو گفتی چو او نیست اندر جهان. چنان ننگش آمد ز کار هجیر. هجیر پهلوانی بود که به دست سهراب اسیر شد و از سهراب شکست خورد. پهلوانی بود که در مقام ورده پهلوانی بعد از رستم قرار داشت. چنان ننگش آمد ز کار هجیر، که شد لاله برگش به کردار شیر. بپوشید زره چون سواران به جنگ، نبودن در آن کار جای درنگ. نهان کرد گیسو به زیر زره، نهان کرد گیسو به زیر زره. بزد بر سر ترک رومی گره، فرود آمد از دژ به کردار شیر. فرود آمد از دژ به کردار شیر، کمر برمیان باد پایی به زیر. به پیش سپاه اندر آمد چو گرد، به پیش سپاه اندر آمد چو گرد. چو رعد خروشان یکی نعره زد، که گردان کدامند و سالار کیست؟ ز گردان جنگی مرا یار کیست؟ ز جنگاوران لشکر سرفراز، مرو را نیامد کسی پیش باز. چو سهراب شیراوژن او را بدید، بخندید و لب را به دندان گزید. چنین گفت کآمد دگرباره گور، به چنگ خداوند شمشیر و زور. بپوشید خفتان و بر سر نهاد، یکی ترک چینی به کردار باد. بیامد دمان پیش گرد آفرید، چو دخت کمند افکن او را بدید. کمان را بزه کرد و بگشاد بر، نباشد چو مرغی ز تیرش گذر. به سهراب بر تیر باران گرفت، چپ و راست جنگ سواران گرفت. سپر بر سر آورد و بنهاد روی، به نزدیک آن دختر جنگجو. هماورد را دید گرد آفرید، که بر سان آتش همی بردمید. کمان را به زه بر به بازو فکند، سمندش برآمد به ابر بلند. سر نیزه را سوی سهراب کرد، عنان و سنان را پر از تاب کرد.
برآشفت سهراب و شد چون پلنگ. چو بدخواه او چاره جو شد به جنگ. چو آشفته شد شیر و تندی نمود. سر نیزه را سوی او کرد زود. بزد بر کمربند گرد آفرید. بزد بر کمربند گرد آفرید. زره بر تنش سر به سر بردرید. چو بر زین بپیچید گرد آفرید. یکی تیغ تیز از میان برکشید. بزد نیزه او به دو نیم کرد. نشست از بر زین و برخاست گرد. بزد نیزه او به دو نیم کرد. نشست از بر زین و برخاست گرد. سپاسگزارم.